جغرافیای در دامنه کوههای هندوکش در شمال افغانستان ولایت بغلان، مردمانی که در دوران مبارزه با شوروی پیشین شهره جنگ بودند. آثار بجامانده از جنگ گواهی چنین ادعاست. پسانترها هم با رژیم طالبان مخالفت کردند و تلفات انسانی بسیار متقبل شدند. با سقوط رژیم طالبان جوانان بسیاری به گونه داوطلبانه وارد صفوف نیروهای امنیتی شدند. اکنون اندراب‌ها بار بخش از جنگ افغانستان را به دوش می‌کشند، چنانکه مردمان اینجا حکایت می‌کنند روز نیست که از 4 گوشه از افغانستان جان باخته به دهکده‌های اندراب منتقل نشود. هیچ روزی را ما شاید بدون تلفات نیروهای جوان خود که در صفوف نیروهای امنیتی و دفاعی کشور هستند شاهد شهادتی از آن نباشیم. از 10 نفر هم باش دیدیم، 15 نفر هم دیدیم، از او کمش هم دیدیم، از او زیادش هم دیدیم. خب مقصد همیشه تلفاتش هست دیگه. این روزی نیست که ما جنازه را نداشتیم که تیر نشود از دمرخ ما که بالا می رود. روستاهای ما کل مردم ما ناامن است. کل مردم ما حتی کشتشان به طبیق غلطی زراعتشان دیگه رفت آمد در شهر و بازار نمیتونن، دیگه اثر امی خصومت شخصی. در یکی از روستاهای اندراب 35 زن بیوه زندگی میکنند. بیشتر شوهرانشان در صفوف نیروهای امنیتی بودند که در برابر گروه‌های هراس‌افکن رزمیدند. کودکانی که چشم برای پدرانشان بودند اما بیخبر از آن که از میدانهای جنگ پیکرهای بیجانشان منتقل شده است. یگان 30 شهید داره، یتیم داره، بیچاره داره، مجبور به کار میشه. همین طفلکایی که میبینی کلش یتیم امروز یگان 35 دانه بیوه داره، کلش در جنگا کشته شده. از اینمی قریه تقریبا 30 نفر شاید باشه که بودند اونجا، اما تعداد شهید شده، یک تعداد بسیار کمی زنده آمده و یک تعداد معیوب شده و یک تعداد زخمی شده. فقر و ناداری همواره یتیمان این بخش از کشور را می‌آزارد و هیچ نام دارد. 2 برادرش در صفوف نیروهای امنیتی در 2 ماه گذشته از دست داده. حالا او سرپرست کودکانی را به دوش می‌کشد که از 2 برادرش بجا مانده است. وحید حکایت می‌کند تنها نانآور خانوادهشان 2 برادر او بود. این قبلا اشتکاکش ماشی امی بود که به ما نان میارد، هم آب میارد، هم چیزی ما را امی میارد. حالا یک بیاره که دیگه هم در اردو پلیس است، اونم حالی همون سرپرستی ما را میگیره. گوشه دیگر از این محله بانو آمنه از جمع زنانی است که شوهرش در نبرد با طالبان جان باخته است. او که سرپرستی خانواده‌اش را دارد میگوید در 2 سال که شوهرش را از دست داده نفقه کودکانش را از همسایه‌های محلهشان به دست میارد. شوهرم شهید شده، 5 سرایال هستیم، نان بغیر از نان خودم هستم، خودم کار میکنم، صغیره من نان میتم. یعنی بچه که کلانم است دیگه من نان ندارم. نداریم، ما میاو غلا چیز ما نداریم، میخی ما چیزی کم بود داریم ما میخی. این کودک پس از آن که اطلاع می‌یابد که خبرنگاران پس از 20 سال به دهکده‌شان آمده تصویر پدرش را که 1 ماه پیش در ولایت در نبرد با طالبان جان باخته است آمده است. از فقر و تنگ دستی خانواده‌اش حکایت می‌کند. شد 9 سال شده که ما دولت کمک نمیکنه. ما هیچ کس ما کمک نکرده. امین نانآور خانه ما بود، ماش داشت. اما کودکان دیگر اندرابی که مشغول درس تعلیم انجام شدند هر کدامشان به نوبه خود از درس تعلیم
و جنگ‌های بین الذاتی دهکدهشان حکایت می‌کنند. یک تا کشته شد دیجا د دیزا کشته شد یک تا دیگه د دیسالا دیجا زدن دوجا تپه بالا کردن یه چیز پوسته جور کردن ما دولت ما چپه کرد دوجا بازار در بازار چند نفر کشت اینجا میزدن. چند نفر کشتن در این بازار؟ در بازار زیاد. دشمنی‌های شخصی و موجودیت افراد مسلح غیر مسئول هم آمار جانباختگان جوانان را بالا برده است. جنگ‌های ذات البینی هم هر روز از باشندگان قربانی می‌گیرد. گاه بر سر زمین، گاه هم مسائل ناموسی. اینجا سه برادر در مزرعهشان سرگرم کشاورزی‌اند. می‌گویند برادرش به دلیل نامعلوم در روستایشان از سوی افراد مسلح کشته شد. هرچند بارها تلاش کرد که اداره محلی این پرونده را دنبال کند اما بی‌نتیجه ماند. اول خب گرفتن با نمیتونن خب مرا ما خب میزنم با نرش مرا بگیره او رقم نفر که به خاطر تو اول همین بیاد تو دشمن مرا بگی من نمیزنم من سالارس نمیکنم از زمین تو خب مرا وادار میکنی بگو دولت تو مرا وادار میکنی که من خودم بخیدم دست بکار شم ما خونی ما خود از زمین نمیمانیم. ابتدای سال 82 تا اکنون تقریبا به 20000 شهر برسه. شهدای اندراب در 20000 خواهد برسه. بازار دیسلا یکی از ولسوالی‌های سگانه اندراب هاست که در وسط ولسوالی بنو و پلهزار قرار دارد. قبل از آمدن وزیر داخله سالها درآمد و امتیاز از این بازار به جیب افراد مسلح غیر مسئول می‌ریخت. بیشتر باشنده های اندراب از افراد مسلح غیر مسئول رنج میبرند. میگویند در 20 سال گذشته تمامی امتیاز بازارهای ولسوالی های پل احصار، بنو و دهسلا از سوی فرماندهان مسلح غیر مسئول جمع‌آوری میشد. و گفته باشنده های این سه ولسوالی ماهی از بازار هر ولسوالی تا 300,000 افغانی هم به دست آمده است. پیش از عاید امتیاز بازار مسلح غیر مسئول ایگاپا می گرفت. بعد از ایجاد شدن گارنیزون امنیت یک 70% تامین شده در سه ولسوالی. پیش از اینکه ما نبودیم یک تا برتان گفتیم که جنگجولا بود دیگه هر طرف خود کش میکرد. با حدود 2000-3000 افراد مسلح غیر مسئول یعنی کدام مسئولیتی در دولت نداشتن دیگه هدفشون باشگیری دیگه ضرر به مردم بیچاره بود. این بوتای چرس است. جیدیب ها زمین در اندراب ها که شما هم به تصویر مشاهده میکنین کشتزارهای چرس است و افراد مسلح غیر مسئول هم که فعالیتشان بیشتر از این ولسوالی درآمد پولیشان همین مواد مخدر است. همزمان اندراب در شمال کشور یکی از مرکزهای کشت، تولید و قاچاق مواد مخدر است. چرس و کوکنار در بخش اعظم اندراب کشت می شود. اما اندرابی ها می گویند که سود مواد مخدر بیشتر در جیب مافیای بیرون از اندراب می ریزد. در حدود 80,000 افغانی 90,000 افغانی مسئول را می شد. از این مسئله غیر مسئول هر جا که پاتک داشتن یا مسئول میکردن. زورگویی و مثالش لاتوکوب ما یک تکیسیوان بودم در یک دفتر برادر ما 45,000 برادر چی بودم برادر آمدم در مسیر مثالش نوبهار مرا برادر گرفتن لاتوکوب کردن در تشناب انداختن اعمال پلی نخت ما گرفتن. بر بنیاد گفته های اندرابی ها بیش از 50,000 کیلو مواد مخدر در یک سال در اندراب ها تولید می شود. اما واقعا سود مواد مخدر به جیب کی می رود؟ درآمدی را که یک دهقان به اثر کشت مواد مخدر به دست میآید ممکن از یک جریب زمین او در یک سال 5 لک افغانی که 5 میلیون افغانی میشه ممکن به دست بیاره. اما شاید اگر او گندم بکاره 1 لک افغانی نشه. 60% 80% از کچولو و از چالی وزیر رقمی که پاکده بالاست.
چرا میکارین چرس خودتان مجبور هستین؟ به خاطر مجبوریت میکنیم. چرس پاشیدنش کار آسانی نیست. این عرق ریزی کار داره، این زحمت کار داره. به خاطر اینکه که ما یک افسر متقاعد اردوی سال 63 تقاعد هستیم دیگه، ما را جوان ناشته پیش نیم، ما را تقاعد ما را تابال نمیته. به نام این عنوان ما مجبور هستیم روزگاردار ضرورت به اقتصاد داریم. تفاوت میان دو زمین 50 سانت نیست. به طرف راست این زمین چرس که شده و به طرف هم شالیان برنج. بیشتر نرخ‌ها در بین هی برنج و چرس تفاوت زیاد نیست. اما باشنده‌های اندراب‌ها میگویند به خاطر درآمد چند روپه بلندتر از قیمت برنج زمینایشان را چرس میکارند. دهاقینی که چرس کشت میکنند میگویند قیمت فی کیلو چرس که مورد استفاده است تا 2500 افغانی در بازارهای اندراب به فروش میرسد. بیشتر خریداران هم افراد مسلح غیر مسئول است. به گفته دهاقین در اندراب بسیاری از بازرگانان حتی قبل از جمع‌آوری کشتزارهای چرس به اندراب میآیند تا بتوانند چرس بیشتر خریداری کنند. چیزی نشاور است، اینا خودم بند میگه، رسولم بند میگه. ما هر دقیقه در پیش مولا در پیش امین بدر آنها ای خدا و رسول آدم بخبر باشه ما شما مسلمان هستیم. همین آدم میگه به یک کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله مسلمان میشه، به یک کلمه کافر میشه. ایجاب قبلا نمی زمین چرس کاشته شده؟ در طول چند سال گذشته؟ ها مردم کاشتن. اما کشتزارهای در اندرابند که برنج، گندم، جواری، کچالو، لوبیا و سبزیجات کشت میشوند. سیب، ناک، شفتالو، زردالو از میوه‌های ناب اندراب است که حتی دهاقین حاصلات سالانه‌شان را برای فروش به مرکز کشور انتقال می‌دهند. باشنده‌های اندراب میگویند حضور گسترده افراد مسلح غیر مسئول در 2 دهه گذشته باعث شده است که بیشتر کارهای غیر قانونی که فروش اسلحه و مهمات، فروش مواد مخدر، کشتن افراد بیگناه در این 3 ولسوالی صورت بگیرد. مهمات و سلاح خود دولت سودا میکنه، پتاکی اینا میخره. در کجا؟ این دینمی منطقه دیسالو، اینمی منطقه دیگه و دیگه میخه خبرداری یا نداری؟ اینمی تا مردمی سای منصب است. اینم مرمیای صندوق بس کریتور میاره سودا میکنه اینو میخرن. نیم بیان بدو پیسه شد. افراد مسلح غیر مسئول زندگی را برای مردم اندراب تنگ ساخته است. اما به تازگی کمیسیونی از سوی مردم ایجاد شده تا به پرونده‌های افراد مسلح و دشمنی‌های شخصی بپردازد. در نتیجه تلاش‌های این کمیسیون وضعیت نسبتاً تغییر کرده است. جوانان اندراب به استقبال از این تلاش‌ها برای نخستین بار مسابقات دوش راه‌اندازی کردند. این تو خانه نیست بداغ من داشته در این نظام. هر خانواده در قبرستانی در که بری بیرق‌های افغانستان زندگی سرت خانواده بداغ نمونده. همگی داغ داره. اونا حمایت از دفاع از وطن میکنن، ما هم حمایت از اون میکنیم که اونا تا بتونن که دشمنا را و مخالفای دولت و چیزی ما را شکست بدن. اعضای کمیسیون حل منازعه در اندراب‌ها از آمار خبر می‌دهند که تکان دهنده است. این اعضا از عالمان دینی و محسن سفیدان اندرابند. 10,000 جوان ما در سطح صفوف دولت از شهید شدند و جان را به جانان تسلیم کردند. در داخل سرزمین اندراب ما هم اگر تخمین بکنیم چون که تعداد مشخص معلوم نیست، بالاتر از 20,000 25,000 جوان ما در جنگ‌های ذات البینی به شهادت رسیدند. یکی دیگر خود را به قتل رساندند. از گفته ناکرده بیهوده چی حاصل؟ گفتار کردار نیکو کن که نسود است دی گفتار. این که میگیم بگویم و بگویم و بگویم و بگویم در گفتار ما عمل نکنیم چی فایده میکنه؟ ما از آمدن
وزیر صاحب داخله خوش شدیم که قوم ماست از خود ماست آمد از مردم دیدن کرد همدردی کرد ما خوشحال زیاد هستیم دیگه مسئله غریب کس پرسان نمیکنه یک جنرالی که میمره هم به قدرت هم به پیسه هم به چوکی آمده هم به او میمره دو یک قصر داده میشه اما غریب میمره غریب کس پرسان نمیکنه. اعضای حل منازعه در اندراب رهبران احزاب سیاسی را متهم به کشته شدن هزارها اندرابی میدانند. میگویند بیشتر کسانی که کشته شدند وابسته به احزاب سیاسی کشورند. حزب اسلامی سوی جمعیت سوی بسیار مردم کشته شده تعدادش به ما معلوم نیست چقدر معلوم به حساب یک روز کردیم 50 نفر معلم که 12 پاس و 14 پاس بود در میره اندراب کشته شده. از حال را بگویید دغالی را که اصلا نمی جنگای خانه جنگی و چیز همون بدبختی هم زمان قدیم ماند. این نفر یا 31 نفر ای جمله ما دمی جنگی اینمی داخلی اندراب دیگه اینمی شهید و زخمی چیز داشت. اندراب‌ها به مانند دیگر بخش‌های افغانستان از رسم و عنعنات متفاوت برخوردار است. هنرمندان محلی اندراب توسط دایره دستی با خواندن شعر محلی در جمع یک گروه از اشتراک کنندگان در یک مراسم عروسی و این گونه با فیر تفنگ‌های دانپور به شادی می‌پردازند. برخی از باشنده های اندراب که نسبت به دیگرها پول دارند، هنرمندانی که حاله موسیقی بیشتر دارند به محافلشان میارند. جالب تر این که این هنرمندان اندرابی هم از جنگ های بین الذاتی خستند. تا که به این حالت باشیم باید ما یک آزادی دیگه متوجه شیم. صلح باید داشته باشیم در وطنمون که ما نفس آزاد باید بکشیم. اگر صلح باشه با میغ جکت به قندار میری میخوانی یا میره بگو؟ بله صاحبا در هر گوشه افغانستان ما خانه ماست میهن ماست ما مجبور هستیم بخونیم. پس از تامین امنیت در 2 ماه گذشته با پادرمیانی کمیسیون حل منازعه در اندراب، برخی از شاعران مطرح کشور از کابل به هدف یادبود از جانباخته‌های اندراب برای نخستین بار شب شعر برگزار کردند. حتی نام این مراسم فرهنگی را به نام شب در سنگر گذاشتند. این جای مردگان چه عجب راه می روند، این راز سر به مهر عزیزان در چه هست. بر شهر مردگان چقدر ظلم و ماتم است. ای زندگان شما که بگوید خبر چه هست. چه سرفراز ملتی، چه سربلند مردمی که خاک راهشان بود جبین سرزمین من. به خانه خانه رستمی، به خانه خانه آرشی، برای روز امتحان دلاوری کمانکشی. در غور، در پروان، در هلمند، در کابل،
در کندوز و بغلان، در پنشیر، در زابل، در طالقان، در بلخ، در افغانستان، در کل درگیر یک تاریکی دور از سحر بودیم. جنگ افغانستان ظاهراً طولانی و همه خسته از جنگ. اندرابی ها هم به انتظار روز هستند که بتوانند در فضای امن زندگی کنند.